ببخشید خیلی ترافیک بود. باشه اشکال نداره، به هر حال الان که اومدین. سلام علیکم. علیک سلام پسرم، خیر باشه. مثلا شما دعوتش کردین، تعارفش کنید. آره بفرما داخل پسرم. بفرمایید. چرا؟ شما جایی نمی رفتین؟ شد شده دختر، مگه الان میتونم برم؟ از دست شما دامادو دعوت کردی، خب به من میگفتی. تدارک میدیدم همه جای خونه چقدر کثیفه. دارم بهتون میگم من دعوتش نکردم. پس کی دعوت کرده؟ من چه؟ من دعوتش کردم، دعوا نکنید. چرا؟ خب این دوتا قرار ازدواج کنن، اگه یه بار همو ببینن خب چی میشه ها؟ شما برید با دومادتون که اونجا نشسته یکم حرف بزنید. شما چایی دم کنید، منم برم حنا رو بیارم. خب برید دیگه. زود آره. باشید.